من با دختر عمم ریحانه ازدواج کردم. چی؟ چی گفتی؟ مزخرف نگو ستار. تو میفهمی چی میگی؟ با من درست حرف بزن. زن دومم در نهایت احترام با هم حرف میزن. واسه همین تحمل بی احترامی رو ندارم. خودتو چی فرض کردی؟ فکر کردی میذارم سر دخترم هوا بیاری یه بلایی سرت بیارم که نه؟ چرا؟ مگه سر عروستون هوا اومد چی کار کردی؟ اون که پسر خودتون بود. من که پسر غریبم. با من چی کار میتونین بکنین؟ اون شوهر عروسمه ولی تو شوهر دخترمی. با همین دستام میکشمت. یکم دیر کردی. اینو که من خیلی وقت نمیخوام طلاق بدم. فقط منتظر بودم بچه به دنیا بیاد. حالا میتونم به راحتی طلاقش بدم. من تو رو طلاق میدم.